Topaşi'ni okuyorum. Can Bey'den. داستان پیروزی. با پرچمی بر پشت به پای قطع شدن نگاه میکنم. کابوس من شده. پرچم‌ها آنگاه که قتل عام شدگان تاریخ را به شادی می‌پوشانند. باران خورشید را در اقیانوس تکه تکه می‌کند. گرفتارم میان زنده ها و مرده ها. با هزاران نصیحت زندگی کردم. من خاک هزار تمدنم که هنوز به قصه های پای قطع شدم گوش میدهم. در سایه خونم بین باران و باروت با خودم روبرو شدم. خوبم با یک مشت بال افتاده. خیابانها شروع به شکستن درها کردند. دردهای من در هر 7 روز 70 بار خاکستر شدند. سوختم و در تاریکی سرخ متولد شدم. در برابر ژنرال ها مقاومت کردم. تنهایی را صدا زدم. دیوار به دیوار. سکوت تا آنجا که نفس مادرم سرد می شود. تشکر دارم. توپاشینو